به نام خداوند جان و خیرت. اکنون آمدیم به گفتار 79 اندر کردن منوچهر پسرش را. چو سال منوچهر شد بر دو شست، ز گیتی همه بار رفتن ببست. ستاره شناسان بر او شدند، همه ز آسمان داستان ها زدند. ندیدند روزش کشیدند دراز، ز گیتی همه گشت بایست باز. بدادند ز آن روز تلخ آگهی، که تیره شود فر شاهنشهی. گهی رفتن آمد به دیگر سرای، مگر پیش یزدان به آید جای. نگر تا چی باید کنون ساختن، نباید که مرگ آورد تاختن. تو ناساخته ساز رفتن کنی، تنت زیر گل در نهفتن کنی. سخن چون ز داننده بشنید شاه، به رسم دگرگون بیاراستگاه. همه موبدان و ردان را بخواند، همه راز دل پیش ایشان براند. بفرمود تا نوذر آمد به پیش، ورا پندها داد ز اندازه بیش. که این تخت شاهی فسوس است و باد، بدو جاودان دل نباید نهاد. مرا بر 120 شد سالیان، به رنج و به سختی ببستم میان. بسی شادی و کام دل راندم، بر رزم اندرون دشمنان خواندم. به فر فریدون ببستم میان، به پندش مرا سود شد هر زیان. بجستم ز تور و ز سلم سترگ، همان کین ایرج نیای بزرگ. جهان ویژه کردم ز پتیاره ها، بسی شهر کردم بسی بارها. چنانم که گویی ندیدم جهان، شمار گذشته شد اندر نهان. درختی که تلخ آورد بار و برگ، نیرزد همه زندگانیش مرگ. وز آن پس که بردم بسی درد و رنج، سپردم تو را تخت شاهی و گنج. چنان چون فریدون مرا داده بود، تو را دادم این تاج شاه آزمود. چنان دان که خوردی و بر تو گذشت، به خوشتر زمان باز بایدت گشت. نشانی که ماند همه از تو باز، برآید بر آن روزگار دراز. نباید که ماند بجز آفرین، که پاکی نژاد آورد پاک دین. نگر تا نپیچی ز دین خدای، که دین خدای آورد پاک رای. کنون نو شود در جهان داوری، چو موبد بیاید به پیغمبری. پدید آید آن کس ز خاور زمین، نگر تا نتازی بری او به کین. بدو بگروان دین یزدان بود، نگه کن ز سر تا چی پیمان بود. تو مگذار هرگز ره ایزدی، که نیکی از اوی است هم زی بدی. وز آن پس ز ترکان بیاید سپاه، نهد از بر تخت ایران کلاه. تو را کارهای درشت است و پیش، گه گرگ باید بدن گاه میش.
گزندی تو آید زی پوری پشنگ، زی توران شود کارها بر تو تنگ. بجوی ای پسر چون شود داوری، زی زال و زی سام آنگهی یاوری. وزین نو درخته که از بیخ زال برآمد، کنون برکشد شاخ و یال. از او شهر توران شود پی سپر، به کین تو آید همان کینور. بگفت و فرود آمد آبش بروی، همه زار بگریست نوذر بروی. ابی آنکه بود هیچ بیماری، نه از دردها هیچ آزاری. دو چشم کیانی به هم برنهاد، بپژمرد و برزد یک سرد باد. شد آن نامور پرهنر شهریار، به گیتی سخن ماند از او یادگار.